این یک قصه نیست، نه رویدادی در تاریخ، روایت شکوه یک ملت است. روزی که آینده‌ای بزرگ از دل کوچک تاریخ بیرون آمد. فرزندتان مرده به دنیا اومد سرورم. روزگاری که ترس مرگ بود و عشق زندگی. خوابی که شما دیدید تنها یک معنا دارد. او تمام آسیا را به تسخیر خود در میآورد. نوزاد را به جنگل ببر و همانجا او را بکش. راستی نام این کودک کوروش است. فرزند من یه جایی اون بیرون زنده است. شاه سپاه چوپان ها تویی؟ این باید برای شما باشه. اون پسر روستایی رو به پس بیاری. من از شاه نمی ترسم. نام من خسنده. خورشید گواهی از امید میده. شب هرچقدر هم که تیره باشه در مقابل روشنایی شکست میخوره.